زنان اوین پیش بهترین دوستان، بهترین همبندیام هستم. و این از زندان اومده؟ Je suis extrêmement ému, extrêmement touché et très très fier. وقتی که این کار خواستیم فوت کنیم نارس رو با هم بکنیم، ما امیدوار هستیم که یه روزی هیچ مادری بدون بچه و هیچ بچه‌ای بدون مادرش نمونه. اونجا میبوسمتون، تولدتون مبارک باشه. من خوشحال شدم که صدای مامانم بعد از 1 سال و 9 ماه دوباره شنیدم. ما عادت کردیم. من عادت کردم که مامان نیست. 9 سالمون که من و علی شد اومدیم اینجا زندگی بکنیم. مادرم رو گرفتن با زور، در رو شکستن، اومدن خونه. بعدش مادرم رو روی زمین کشیدن، انداختن توی ماشین بزرگ سیاه، بعدش رفتن. ما هر روز واقعا به مامان فکر میکنیم، هر روز همیشه، هر زمان، هر ثانیه. و ما اگر اینو قبول کنیم، در که میدونیم که کارهایی که مادر ما داره امروز انجام میده، خب برای کشورش هستش و برای من و کیانا، که کیانا حقوق توی ایران حقوقش شبیه من باشه. بس این 9 سالایی که مادر ما اینجا نیستش میارزه. من خوشحالم برای اینکه مادرم زنده است. این برای من کافیه. Moi, je me sens honorée d'être invitée à cet événement du coup, qui résume beaucoup d'années où beaucoup de militants ont lutté et ont mis leur vie en jeu pour atteindre une liberté, le mouvement Femmes Liberté, la démocratie et encore plus. و که من و خیلی بستنی دوست داشتیم. آره ما خاطره بود اگر ایران آزاد بشه و مامان آزاد بشه و این فردایی که ما میخوایم برسه، میگم مامان تونستیم تا هدفمون اومدیم. بودم بریم بستنی بخوریم. جاش که بگیریم. خوبه.